سلام، وقت بخیر. توی این ویدیو میخوایم با بلیزور اینتراکتیو سرور یک چت روم پابلیک یا عمومی بسازیم. سیستم در واقع چت روم به این شکل هست. اگر در واقع این اپلیکیشن ما باشه، یه بخشی ما اینجا میذاریم که لیست کاربرهای آنلاین اینجا به ما نشون بده. یه بخشی اینجا میذاریم که در واقع چت کاربرها رو اینجا به ما نشون بده و یک بخش هم اینجا میذاریم که کاربر در اصل متنش اینجا بنویسه و دکمه سند رو کلیک بکنه و بیاد اینجا بشینه. نکته اول اینه که هر کاربری باید حداقل یک نامی داشته باشه که بتونه وارد چت روم بشه. در اصل ما یک سیستم اتنتیکیشن میذاریم که حداقل یک نام از هر کاربری بگیره. هر کاربری نامی برای خودش تعریف نکرده بود اصلا اجازه ورود نداشته باشه. نام تکراری نباید توی چت روم باشه و طبیعتا همه نام ها اینجا باید نمایش داده باشه. خب یک اپلیکیشن بلیزوری میسازیم. اسمشو میذاریم بلیزور پابلیک چت روم. HTTPS نیاز نداریم. از نوع نان میذاریم اینتراکتیوشو که بعد خودمون انتخاب بکنیم کدوم پیجمون از نوع اینتراکتیو سرور باشه و کدوم پیجمون نان. چرا این کار میکنیم؟ چون ما در صفحه‌ای که میخوایم از کاربر نامو بگیریم باید عملیات اتنتیکیشن انجام بدیم که نیاز به دسترسی به HTTP کانتکست داریم. من قبلا توی ویدیوهای قبلی که توی دسکریپشن میذارم گفتم که توی حالت اینتراکتیو سرور ما دسترسی راحتی به HTTP کانتکست نداریم، ولی توی بلیزور 8 مایکروسافت این کارو برای ما راحت کرده که بس این رندرینگ ها رو گذاشته و هر جا که نیاز به HTTP کانتکست داشتیم مثل صفحه لاگین، مثل اینجا که ما باید نام از کاربر بگیریم، میتونیم اینتراکتیو و فعال نکنیم. پس من حالت نان میذارم که فقط توی صفحه چت روم هم اینتراکتیو ببرم، توی صفحه لاگین هم که نامو میخوام از کاربر بگیرم اینتراکتیو نباشه. میذارم که در واقع پروژه‌مو بسازه. من اول میام اون صفحه لاگینم رو درست میکنم که خیلی از بابت لاگین راحت بشه و بعد میرم توی بخش های دیگه و چت رومم رو درست میکنم. من میخوام صفحه لاگینم، من اینو رام میکنم ببینیم اول چی برامون داره. خب این هلو بود. من میخوام یک صفحه لاگین درست بکنم که این در واقع سایت بار اینجا رو نداشته باشه، این بالا این در واقع بار اون بالا رو نداشته باشه و یک صفحه خیلی ساده باشه. خب باید از یک لیاوت خالی استفاده بکنم. در واقع یک صفحه‌ای باید ایجاد بکنم که یک لیاوت خالی داشته باشه. اگر نمیدونید لیاوت چیه، من قبلا ویدیوشو ساختم، توی دسکریپشن میتونید ببینید. پس یه دونه اد در واقع پیج میزنم توی بخش کامپوننت، توی لیاوت ها یه دونه اد میزنم. جاش مهم نیست ولی حالا ما میخوایم تمیز باشه. اینجا اسمشو میذاریم empty layout. بچه ها لیاوت با کامپوننت های پیج و چیزهای دیگه هیچ فرقی نداره. تنها فرقش ارث میبره از لیاوت کامپوننت بیس. فکر میکنم بله. الان وقتی که ما از این لیاوت ارث بری کردیم، در اصل این کامپوننت امپتی لیاوت ما تبدیل شد به یک لیاوت نه یک پیج. وقتی که به یک لیاوت ما تبدیلش کردیم، الان یک چیزی داریم به اسم بادی. یعنی هر پیجی که این لیاوت اصلیش باشه میاد پیج رو میذاره اینجا. خب طبیعتا چون این لیاوت ما خالیه، پیج هم همون وسط به عنوان خالی میذاره و هیچ چی رو قرار نیست دورش بذاریم دیگه. درسته؟ این از امپتی لیاوت ما. حالا میریم یک پیج درست میکنیم برای لاگین و گرفتن نام. توی پیج یه دونه ات میزنم به اسم لاگین که این لاگین ما طبیعتا یوزرنیم و پسوردی نیست دیگه، فقط قراره یک نام از کاربر بگیره. پس من میذارم اینجا لاگین. اینجا لیاوتش رو مشخص میکنم، میگیم لیاوتش احتمالا باید یوزینگش رو یوزینگش رو اینجا انجام میدیم چون توی کامپوننت بیسه و بعد میزنیم empty layout. الان این پیج لاگین من از empty layout استفاده میکنه، بله دیگه سایت بار اینا رو برامون نمایش نمیده. پیجمون هم مشخص میکنیم به اسم لاگین
خب توی پیج لاگینمون فقط یک نام میخوایم از کاربر بگیره و تمام. پس در نتیجه میایم یک در واقع دیو میذاریم اینجا. من از بوتسترپ استفاده میکنم که سریع کارمون انجام بشه. دیسپلی این دیو گرید میذاریم، یه دونه دیو دیگه میذاریم، مارجینش رو اتو میذاریم، اینجا یه دونه لیبل میذاریم به اسم نیم، اینجا هم یک اینپوت میذاریم به اسم مثلا کلاسش رو میذاریم. من اینجا از کلاس های بوتسترپی دارم استفاده میکنم که سریع کارمون انجام بشه به اسم فرم لیبل. بچه دقت کنید این پیج اینتراکتیو نیست، پس در نتیجه برای اینکه ما بتونیم ورودی کاربر رو سمت سرور بفرستیم مجبوریم که از فرم استفاده بکنیم. اگر اینتراکتیو بود به راحتی بایندش میکنیم توی استرینگ و خود سیگنال این کار رو برامون انجام میده، ولی چون اینتراکتیو نیست مجبوریم که از فرم استفاده بکنیم. پس در نتیجه من اینجا یک فرم میذارم، یه ادیت فرم بلیزوری. وقتی که ادیت فرم بلیزوری میذاریم، من قبلا ادیت فرم رو توضیح دادم توی ویدیو دسکریپشن میذارم ببینید. اینجا میزنیم فرم اینپوت تکست بلیزوری. بچه ها این کامپوننت اینایی که سبز کامپوننت بلیزوری دیگه، این هم ادیت فرم بلیزوری. اینا کامپوننت های آماده بلیزوری برای اینکه به ما کمک بکنه یک فرمی درست بکنیم که با کد بیهایند ما که سمت سروره ارتباط برقرار بکنه. خب کدش هم میام اینجا میزنم. برای اینکه ما یک فرم اطلاعاتش رو بگیم و سمت سرور بفرستیم اول باید یک مدل برای فرممون درست بکنیم. مدل چیه؟ یعنی همون کلاس، یک کلاس درست میکنیم، یک اینستنس از اون کلاسمون میگیره تبدیل میشه به یک آبجکت، بعد این فرممون رو وصل میکنیم به این آبجکتمون و خود بلیزور بقیه کارو برامون انجام میده. پس همینجا من یک کلاس درست میکنم به اسم my form class model. این در واقع فرممون فقط یک اسم داره، پس من یک اسم داخلش میذارم و تمام. حالا یه دونه اینستنس ازش میگیرم. اینستنس حتما باید از نوع پراپرتی باشه، پس میشه my form model. یک پراپرتی من اینجا درست میکنم به اسم my form model. یه دونه نیو میزنم که نال نباشه، چون قراره این کلاس این مدلمون رو وصل کنیم به این ادیت فرم اینجامون، حتما باید این اتریبیوت رو بذاریم supply parameter from form. داخلش میگه فرم نیم رو به من بده. ببینید اینجا میگه فرم نیم رو به من، چون ممکنه توی یک صفحه شما چندین فرم داشته باشین و هر فرم خب طبیعتا به یک مدلی قراره وصل بشه. اینجا باید مشخص بکنید که چه فرمی قراره به این مدلمون وصل بشه. من یه اسم براش میذارم مثلا به اسم my form. حالا میریم سراغ ادیت فرممون. اینجا باید فرم نیم رو حتما مشخص کنیم. فرم نیم همون شکلی که خودش دوست داره. فرم نیممون my form شد. اوکی. بعدش میایم اینجا میگیم فرم نیم همین نیم به اسم my form و بعدش اینجا یه چیز داریم به اسم مدل. میگه مدلمون چیه؟ مدلمون خب طبیعتا این کلاس هست دیگه، میشه my form. حالا که اینو به مدل بایند کردیم میتونیم این اینپوت رو به یک پروپرتی این فرممون که همین نیم میشه بایند بکنیم. بایندش هم مثل بایند چیزی باید بذاریم بایند value مساوی است با my form dot name. الان ما توی حالت در واقع سرور ساید رندرینگ یک فرم درست کردیم، این فرم رو به این مدل بایند کردیم و کاربر هر چی اینجا وارد بکنه و دکمه سابمیت رو بزنه تمام این اطلاعات داخل مدل قرار داده میشه و سمت سرورمون ارسال میشه. یه دونه دکمه سابمیت من اینجا میذارم، این دکمه تایپش سابمیت هستش. کلاس بلیزرش هم میذاریم خوشگل بشه btn پرایمری به اسم
save. خب حالا اینجا باید بگیم وقتی کاربر روی دکمه کلیک کرد چه اتفاقی بیفته. من اول میام متدش رو درست میکنم. async task به اسم on save و بعد اینجا میگم آن سابمیتش چی باشه. ما valid submit و آن invalid submit و اینا رو داریم که همه رو توی ویدیو و توی دسکریپشن میذارم. همه اینا رو ما قبلا توضیح دادیم. آن سابمیتش بیاد آن سیو و در واقع صدا بکنه. من اینجا یک بریک پوینتی میذارم که مطمئن بشیم کارا رو درست انجام. آدرس پیجمونم لاگین هست. خب میریم توی پیج لاگین. الان پیج لاگین ببینید خالیه. چرا خالیه؟ چون لیاوتمون خالیه دیگه، درسته؟ هیچ سایت باری نداره. این بالا نیم مثلا اسمشو میذارم عباس و اینو کلیک میکنم. اومد توی این متد تا اینجا اوکی. حالا باید توی این مدل نیمش عباس باشه. همونطور که میبینید درسته، کاملا عباسه. تا اینجا اوکی. خب تا اینجا فرممون درست کار میکنه. میریم حالا سراغ در واقع لاگین کردن. خب کاربر میاد اسمش رو توی فرم میزنه، اوکی میکنه. حالا چه اتفاقی میفته؟ حالا قراره این در واقع توی لیست کاربرهای ما ذخیره بشه، درسته؟ پس من باید چیکار بکنم؟ باید یک سرویسی داشته باشم، یک جایی داشته باشم که تمام کاربرهایی که وارد این چتروم من میشن اون لیست رو ببینن، دسترسی به اون لیست داشته باشن. پس نیاز به یک سرویس سینگلتون دارم. من یک سرویس درست میکنم به اسم مای سینگلتون سرویس. این سرویس سینگلتون منه. یعنی چی؟ یعنی قراره یک سرویسی باشه، یک جایی باشه که تمام کاربرهایی که توی این پلتفرم من هستن به این سرویس دسترسی داشته باشن. یک سرویس سینگلتونه، به یک اینستنس از این کلاس دسترسی داشته باشن. یک لیست استرینگی من اینجا دارم به اسم لیست یوزرز که یه نیو میکنم. یک لیست خالیه. هر موقع کاربر لاگین کرد، لاگینش موفق بود، در واقع میاد توی این لیست اسمش قرار داده میشه. پس باید این سرویس رو اول من رجیستر بکنم. پس میام اینجا توی پروگرام تو بخش سرویس builder.service.add singleton my singleton سرویس رو رجیستر میکنم و حالا توی پیجم بهش دسترسی دارم. اینجا اینجکتش میکنم. من قبلا توی ویدیویی که توی دسکریپشن میذارم تمام این سرویس ها رو توضیح دادم، میتونید ببینید. به اسم my singleton service، به اسم my single حالا مهم singleton service. اینجا عملیات on save میاد my singleton service dot در واقع list user dot add میکنه اون یوزری که کاربر وارد کرده my form dot name. منتها من قبل از اینکه اد بکنم خب طبیعتا باید چک بکنم که آیا تو این لیست نام ها این نام وجود داشته یا نه دیگه. پس میگم if در واقع my singleton service dot list user dot any آیا در واقع q مساوی است با دات اگر چیزی وجود نداشت بیاد این کار رو انجام بده. اگر وجود داشتی بیاد به کاربر یک خطایی بده، یک پیام. چه خطایی بده؟ ما میایم در واقع حالا میخوایم عملیات ساینین انجام بشه، یعنی کاربر آتورایز بشه، اتنتیکیشنش انجام بشه و بپره داخل سایتمون. ما قبلا درباره اتنتیکیشن و آتورایز و اینا همه صحبت کردیم. ویدیوش توی در واقع دسکریپشن میذارم ببینید. میریم اول دوتا میدل ویر براش میذاریم app.use authentication app.use authorization. اینا میدل ویرشه. این میدل ویرها نیاز به سرویس هم دارم. پس تنچه میایم اینجا میگیم bit.service.add authorization
builder.service در اد authentication انواع مختلفی داره. شما میتونید از JWT استفاده بکنید، میتونید از کوکی استفاده بکنید و چیزهای دیگه. ما از کوکی میخوایم استفاده بکنیم، میشه اد کوکی. داخل اد کوکی یه دونه در از اسکیما یا authentication اسکیما میگه به من بده. اینجا ببینید authentication اسکیما که میشه دیفالت کوکی رو من اینجا پیدا میکنم یا نه. کوکی authentication default dot authentication اسکیما. بچه ها این چیزی نیست جز یک در واقع استرینگ به اسم کوکیز ها، یعنی چیز خاصی نیست. ما یک اسکیما اینجا بهش میدیم که اون وقت میخوایم ساین کنیم بگیم بر اساس این در واقع به ساین انجام بده. من قشنگ کامل توضیح دادم توی ویدیو دسکریپشن، میتونین ببینید. اینجا authentication در واقع کوکی رو قرار دادم، در واقع تنظیمات اولیش انجام شده. حالا میریم توی پیج لاگینمون، اینجا عملیات ساینین رو میخوایم انجام بدیم. میایم چی کار میکنیم؟ باید بگیم که http context، ما اینجا میخوایم دسترسی به http context داشته باشیم. باید چی کار بکنیم؟ یک پروپرتی از نوع کاسکیدینگ باید داشته باشیم، چون روی حالت سرور ساید رندرینگ هستیم. پس در نتیجه دسترسی مستقیم به http کانتکست داریم. پس یه پروپرتی درست میکنیم از نوع http کانتکست به اسم http کانتکست. حتما باید اتریبیوت در واقع کاسکیدینگ پارامتر رو بذاریم. من درباره کاسکیدینگ پارامتر هم قبلا توضیح دادم، توی دسکریپشن میذارم ویدیوش رو ببینید. کاسکیدینگ پارامتر یعنی از پارامترهای پدر داره یه چیزی بهش تزریق میشه و ما اون رو میگیریم. به صورت خلاصش این میشه. الان من http context رو دارم، حالا اینجا میگم http context dot sign in async یوزینگ باید انجام بشه. امیدوارم که بله sign in async در از توی این در واقع یوزینگ قرار داره. sign in async رو که بزنیم اینجا یک claim principal از ما میخواد. پس در نتیجه یک new claim principal باید درست بکنیم. یوزینگش هم اینجا میذاریم. داخل claim principal از ما یک لیستی از یعنی یک لیستی از claims identity میخواد. پس یه دونه لیست claims identity درست میکنیم. حالا داخل خود claims identity خب طبیعتا یه دونه باید claims identity بذاریم. ما لیست خالی که نمیتونیم بدیم. new claims identity. حالا بریم داخل خود claims identity چی میخواد؟ یک لیستی آینرول داره از کلیم ها میخواد. ما یک کلیمی فقط میخوایم به نام name. پس نشه میگیم new list claim new claim. بچه ما اینطوری میتونیم بزنیم name مثلا هر چی دیگه کاربر زده my form داست مثلا name، یا اینکه از یک تایپ استاندارد کلیم ها استفاده بکنیم که حتما من توصیه من اینه که از این کلیم تایپ و استاندارد هایی که ببینید خودش داره استفاده بکنید. اینجا انواع اقسام کلیم های استاندارد وجود داره، طبیعتا یکیش هم نیم هست. خب تا اینجا عملیات ساینین انجام میشه. من فکر میکنم یه پرانتز اینجا اضافه گذاشتم. خب این اسینک هست و در نتیجه اویتش هم میداریم. تا اینجا این متد انجام بشه اون کوکیه برای کاربر ساخته میشه و سمت کاربر فرستاده میشه. پس اینجا من ببینم دقیقا چیکار میکنیم. توی ساینین یه دونه کلیم پرینسیپل از ما میخواست. داخل کلیم پرینسیپل یک لیستی از کلیمز آیدنتیتی از ما میخواست. داخل کلیمز آیدنتیتی یک لیست، خب طبیعتا داخل توی کلیمز آیدنتیتی ما یه دونه کلیمز آیدنتیتی درست کردیم.
و داخل کلیمز آیدنتیتی یک لیستی از کلیم ها از ما میخواست. یکم تو در تو شد، امیدوارم که متوجه شده باشید. پس یه دونه کلیمز پرینسیپال، داخل کلیمز پرینسیپال یک لیستی از کلیم آیدنتیتی. این لیست ما فقط یک کلیمز آیدنتیتی داره که داخلش دوباره یک لیستی از کلیم هاست. آتنتیکیشن رو من کامل توی ویدیوش توضیح دادم، برید ببینید اگر خیلی نامفهوم نیست. تا اینجا عملیات ساینین ما انجام میشه. خب یه چک بکنیم. آها، یه مشکلی من فکر میکنم اینجا هست. ببینم که توی آیدنتیتی باید باشه. توی آیدنتیتی بله، نکته مهمی که وجود داره و حتما توی در واقع آتنتیکیشن بلیزاری مخصوصا توی بخش کوکی باید رعایت کنید اینه که توی کلیمز آیدنتیتی درسته از اون یک لیست کلیم میخواد و حتما آتنتیکیشن تایپ هم باید بهش بدید. الان آتنتیکیشن تایپ ما چیه؟ از نوع کوکیه، یک استرینگه. این استرینگ دقیقا همین استرینگیه که اینجا ما دادیم، اینه در اصل که محتواش چیه؟ کوکیز. یا میتونم دستی بذارم کوکیز یا دقیقا عین همینو بذارم اونجا که اینجوری کلین کد تر میشه. من اینجا وقتی که در اصل لیست رو بهش دادیم اینجا باید حتما اینم بذاریم. یوزینگش هم بزنم. خب تا اینجا عملیات ساینین من انجام میشه و کار انجام میشه. حالا باید برم توی پروگرامم، توی اینجا کوکی رو که زدم یه سری تنظیمات هم اینجا باید بهش اضافه بکنم به اسم آپشن. مثل اکشن شما میتونید بهش تنظیم. مثلا اولین تنظیم اینه که شما لاگین پف رو بهش میگه، یعنی اگر کاربر بیاد تو صفحه ایندکس من و لاگین نباشه، اون کوکیه که باید نداشته باشه میفرستش توی این صفحه. لاگین پف من خب همین پیج در واقع لاگین من هست. مثلا دومیش اکسپایره، ببینم اینجا رو باید ببندیم. دومیش مثلا اکسپایر تایمشه، میتونیم مثلا 1 ساعته بذاریم، از نوع تایم اسپن هستش. مینوتش رو مثلا میذاریم مثلا 30 دقیقه، تا 30 دقیقه میتونه لاگین بمونه، بعدش میپره بیرون. همین دوتا کافیه. مهم این لاگین پیجه بود که اگه لاگین نبود بیاد سریع سمت پیج لاگین انجام بشه، دوباره برگرده سمت در واقع پیجمون. تا اینجا عملیات لاگینمون به نحو احسن انجام میشه. یک بار در واقع رانش بکنیم. اینجا تو صفحه ایندکس میتونه بره. چرا؟ چون هنوز من نگفتم که ایندکس من نیاز به آتنتیکیشن داره، درسته؟ پس در اینجا اوکیه. من یه بار صفحه لاگین رو باز کنم ببینیم. این صفحه لاگین هم من میخوام این فرمی که اینجاست بیاد وسط. چیکار باید بکنم؟ میام توی صفحه لاگینم، اینجا ادیت فرم توی دیگریده، اینجا اوکیه. این دیگرید رو من دیگرید میزنم و H100 میزنم که این سایز در واقع ارتفاعش 100% بشه. بعد این ام اتو میزنم، دیگرید میزنم، چون وقتی H100 باشه هرچی ام اتو مارجینش اتو باشه میندازه وسط. و توی در واقع HTML و بادیم هم اینم در واقع ارتفاعشو 100% میکنم. امیدوارم که درست انجام داده باشیم. بادی 100 VH نیست. من چرا SSHش یک بار آها خب کش شده بود، کشش رو پاک کردم، اوکی شد. یک بار دیگه رانش میکنم. این صفحه لاگین بله افتاد وسط. این صفحه لاگین من تا اینجا اوکی. حالا میریم سراغ صفحه ایندکسمون که اون عملیات باید انجام بشه. بریم توی صفحه ایندکسمون، این هوم. من اینا رو پاک میکنم. خب من اینجا اتریبیوت آتورایز رو میذارم. آتورایز
اینجا میگم عملیات، یعنی تا کاربر آتورایز نشده بود اصلا توی این پیج اجازه نده وارد بشه. الان من بزنم صفحه لاگین، چون پیجمون گفته که باید آتورایز بشه، تو صفحه ایندکس هم نمیره، منو میندازه توی صفحه لاگینم. اینجا رو نگاه بکنید، خودش داره مدیریت میکنه. یه دونه پارامتر خودش گذاشته به اسم لاگین و ریترن یو آر ال رو گذاشته %2f که همون منظورش دش است. یعنی اگر لاگین انجام شد اوکی بود، دوباره ما رو برمیگردونه سمت صفحه ایندکس. من اینجا مثلا میزنم عباس، اینو میزنم، الان صفحه لاگین من برام، صفحه ایندکس من برام باز شد. چرا؟ چون عملیات اتنتیکیشن به درستی انجام شد، عملیات اتورایزیشن به درستی انجام شد. همونطور که اینجا من اگه بخوام بهتون نشون بدم، اینجا در واقع کوکی هم میتونید ببینید. من اینجا اپلیکیشن رو اضافه میکنم، اینجا کوکی، ببینید اینجا کوکی ASP، کوکی ما اضافه شده، پس عملیات اتنتیکیشن به درستی انجام میشه. میریم صفحه چتروممون پابلیکشن درست کنیم. ما گفتیم که باید اول ببینید، ما گفتیم که این صفحه اصلی ماه. من صفحه رو 2 بخش میکنم، یه دیفلکس اینجا میذارم، یه دیفلکس هم اینجا. توی این دیفلکس هم باز 2 بخشش میکنم، اینجا لیست در واقع کاربرهای آنلاین هم و اینجا لیست چت های ما هست. این دیفلکس هم دوباره 2 بخش میکنم، اینجا در واقع دکمه سند رو میذارم و اینجا کاربر وقتی میخواد بنویسه و دکمه سند رو بزنه. پس ما 2 تا دیفلکس داریم. من یه دیو اینجا درست میکنم، یه دیو میذارم برای دیفلکس اول. این دیفلکس اول، توی این دیفلکس دو تا بخش داریم دیگه. یه دونه در واقع تکست اریا داریم، توی این تکست اریا قراره که این در واقع ستون ما از چپ میاد، اینجا چتروم ماه، این میشه چتروم ما. این در واقع روزشو میزنیم توی تکست اریا، روز داره که در از اون ارتفاعشو مشخص، تعداد خطشو مشخص میکنه. من میذارم مثلا 20 تا. یه دونه کالم داریم که در اصل چیزشو درست میکنه، کالمو نمیذارم، میذارم که کامل میخوام پر کنه چیز منو. دبلیشو میذارم 75. چرا؟ چون 25 تا میخوام بذارم برای مایک تکست اریا که بخواد در واقع کاربرهای آنلاین منو نشون بده. یه دونه تکست اریا دیگه داریم، اینجا قراره کاربرهای آنلاین منو نشون بده. روزشو دقیقا همون تعداد خط میذارم 20، ولی دبلیوشو میذارم 25. این پیج من قرار اینتراکتیو باشه، یعنی قرار نیست حالت سرور ساید، به صورت اینتراکتیو باید کار بکنه. چون قرار اینتراکتیو باشه پس باید بریم حالت اینتراکتیو رو فعال بکنیم. من قبلا ویدیو آموزش اینها رو گذاشتم، لینکش توی دسکریپشن میذارم ببینید. اینجا اد اینتراکتیو سرور کامپوننت، هم توی سرویس و هم توی میدل‌ویر. اد اینتراکتیو سرور. الان حالت اینتراکتیو فعال شد ولی هنوز برای هیچ پیجی فعال نشده. شما باید بهش بگید که تو کدوم پیج میخواید اینتراکتیو باشه. این پیج ایندکس هم میخوام اینتراکتیو باشه، پس میشه رندر مود. بله، اینتراکتیو سرور. الان پیج ایندکس من اینتراکتیو سرور شد. دستم خیلی بازه، اینجا خیلی کارا میتونم انجام بدم. یه دونه استرینگ ما داریم، یه دونه استرینگ ما باید بزنیم به اون لیست چتامون، یه دونه استرینگ باید بزنیم به اون لیست کاربرهامون دیگه، درسته؟ ما کاربرهامون توی سرویسی به نام ما سینگلتون اینجا داره ذخیره میشه. من یه دونه پروپرتی درست میکنم، پروپرتی که فقط گت داره، یا پروپرتی یک طرفه. تو این پروپرتی میاد چیکار میکنه؟ میاد این لیست استرینگ ها رو به صورت یک استرینگ یک پارچه زیر هم دیگه چاپ میکنه. فقط کارش همینه، هیچ چیزی رو ما نمیتونیم داخلش بذاریم، فقط میتونیم ازش یک استرینگ بگیریم. پس میشه پابلیک استرینگ به اسم لیست یوزرز استرینگ که بدونیم استرینگ. ما هم میتونیم اینجا بزنیم get به این شکل درست بکنیم، یا خیلی ساده تر به این شکل، یعنی به این شکل میزنیم. حالا بعد چی کار بکنه؟ باید بگیم string.join کن، میگیم string.join یه لیست از استرینگ ها رو میگیره و با یک کاراکتری که شما بهش میگین رو به هم دیگه وصل میکنه. کاراکتری که قراره اینها رو به هم دیگه وصل بکنه خط جدیده environment.newline.
و بعدش لیست استرینگ رو میاد به هم دیگه وصل میکنه. در از لیست استرینگ رو از طریق کاراکتر نیولاین میاد تبدیلش میکنه به یک استرینگ با یک رشته استرینگ به هم دیگه. این از این. ما یک لیست استرینگ از چت ها میخوایم. هر کاربری که میاد یک چت میفرسته در از اون رشته چتش رو داره میفرسته تو این لیسته. پس چه میشه؟ پابلیک لیست استرینگ به اسم لیست چت تکست گتتش هم میزنیم، یه دونه نیو میکنیم، خالی هست. هر کاربر که میاد اضافه میکنه طبیعتا یه چت به این باید اضافه کنه و یک استرینگ فقط گیت داریم که میاد این چت رو چاپ میکنه برای ما که من اینجا فعلا نمیذارم، فکر میکنم باید تغییرش بدیم. خب میریم توی هوم. این 75% برای لیست چتمون بود که فعلا نشونش نمیدیم. اینجا باید چیکار بکنیم؟ من این سینگلتون سرویس هم اونجا اینجکت میکنم. inject my singleton service به اسم my singleton service. نتیجه میام اینجا و اینجا کل این لیست رو تبدیل به یک استرینگ میکنم و توی تکست اریام بایندش میکنم. خیلی ساده. پس میگم public string list chat text string. اینم دقیقا به همین شکل میام در واقع انجام میدم. منتها اینجا میذارم لیست چت تکست رو میذارم زیر هم دیگه. ولی مشکلی که اینجا داره چیه؟ اون مشخص نمیکنه که در واقع چه کاربری چه متنی داره. این فقط میاد متن رو زیر هم دیگه نشون میده و ما اینو نمیخوایم. توی چت روم باید مشخص باشه که چه کاربری چه متنی داره نشون میده. درسته؟ پس در نتیجه میام چیکار میکنم؟ میام در واقع این لیست چتمو فقط یک استرینگ ساده نمیذارم. میگم لیست چت من یک آبجکت از نوع توپله که یک استرینگ به نام نیم داره، یک استرینگ به نام تکست داره. در اصل یک لیستیه که یک نام و یک متن داره که بعد بیام اینها رو به هم دیگه بچسبونم. اینجوری کارم خیلی ساده میشه و جای نیو هم از این روش جدید استفاده میکنیم. یه نیو میکنیم. تمام. پس جای استرینگ در واقع یک توپل دارم، یک نام داره و یک تکست. میتونم یک کلاس هم درست بکنم. یک کلاس درست بکنم که بگم اینجوری من چون کارم میخواد سریع انجام بشه از یک توپل استفاده میکنم و بعد اینجا میگم اینو میخوام تبدیل کنم به یک استرینگ. درسته؟ با یک نیولاین با هم دیگه وصلشون میکنم. منتها اینجا میام اینو تبدیلش میکنم. میگم لیست چت تکستم دات سلکت کن. میگم چی؟ ما یک توپل داریم دیگه، میخوام نام و تکست رو به هم دیگه بچسبونم و بعد توی لیست استرینگ هم بذارم. پس در نتیجه میشه به این شکل میذارم. میگم q.name بعد فاصله بده، یه دو نقطه بذار، بعد یه فاصله بده، بعدش تکستشو بذار. اگر دوست داشتید میتونید تایم هم بذارید اینجا. مثلا اینجا بذاریم، اینجا یه دی تایم هم میتونیم بذاریم. دی تایم dt در واقع زمان اون پیامه و بعد اینجا به هم وصل. چون اینجا بزنیم همه متن‌ها یکی میشه، اشتباهه. و از اینجا میگیم که q دات یه اسم براش dt دیگه. اینجا dt دات تو استرینگ، اینجا hh mm s الان درسته. خب حالا وقتی که کاربر پیام زد کافیه که این لیست رو ما پر بکنیم. وقتی این لیست پر شه خودش این به صورت خودکار تغییر میکنه و مقدار توی تکست اریا هم تغییر میکنه. من اینجا اینو اینجکت کردم ما سرویس رو فقط کاربر ببینه و نمیخواد در واقع چیزی توش تایپ بکنه. اینو رید اونلی میکنم و مقدار مای سینگلتون رو میذارم اینجا. چت گذاشتم توی اکسریا. توی لیست هم به همین شکل اینو من رید اونلی میکنم و مقدار لیست کاربرها رو میذارم اینجا. لیست چت لیست یوزر استرینگ. خب این الان در واقع اون ردیف بالا بود. توی ردیف دیفلکس یه دونه دیفلکس دیگه میسازم. قراره دو تا چیز داشته باشه، یه دونه جایی که کاربر تایپ میکنه و یه دونه دکمه برای ارسال. پس در نتیجه در اصل اینجا کاربر قراره تایپ بکنه
چرا دیو بذارم؟ یه اینپوت میذارم در واقع کلاس فور کنترل W75 قرار کاربر تایپ بکنه. یه دونه هم دکمه برای ارسال به اسم send کلاس btn primary W25 W25. خب تا اینجا امیدوارم که همه چی درست باشه. یک اینجا من یه فرم کنترل هم میذارم که خوشگل بشه. فرم کنترل. خب بریم ببینیم که چی ساختیم. خب چون لاگین نیستیم اینجا از ما لاگین میخواد، میریم داخل. خب بله این صفحه چتروم من. اینجا اسم کاربرها ببینید اینجا اوورد عباس. چرا؟ چون لاگینم رفته خونده اوورده اینجا. اینجا صفحه چترومم، اینجا در واقع نوشتن تکستم و این هم سند. من به نظرم اوکیه، مناسبه. خب من اینجا یه گپ میزنم که خوشگل تر بشه. یه گپ 2 میزنم. اینجا هم یه گپ 2 میزنم که فاصله بده بینشون یه مقدار. حالا وقتی کاربر سند میکنه باید پیامش ارسال بشه توی اون در واقع باکس بزرگ اونجا و نمایش داده بشه. ما گفتیم باکس بزرگ اینجا هم از این لیست اینجا داره خونده میشه دیگه، درسته؟ از لیست اینجا. پس کافیه پیام کاربر رو بذارم تو این لیست، به صورت خودکار میره اونجا نمایش داده میشه. خیلی ساده. میام توی هومم یه متد درست کنم به اسم send async task به اسم send. یه دونه استرینگ هم باید درست بکنم، مقدار کاربر توش بذارم دیگه به اسم تکست. اینجا اینو من بایند میکنم، بایند به اسم تکست. چون اینتراکتیو سرور ما دستمون بازه، خیلی راحت میتونیم همه کار بکنیم دیگه، نیازی به فرم نداریم. ما توی صفحه لاگین نیاز اینجا به فرم داشتیم، درسته؟ چون در واقع حالت سرور سایت بود. اینجا حالت اینتراکتیو، نیاز به فرم نداریم. سیگنالار اونجا داره همه کار رو برامون انجام میده. وقتی که سند و زد اول چکش میکنیم، میگیم که استرینگ آیا خالی هست اون متن تکستمون یا نه. اگر خالی بود ریترن میکنه، هیچ کاری انجام نمیده. اگر غیر از اون بود دیگه الس میشه دیگه. من همیشه سعی میکنم الس ندارم، معکوس ایفمو میزنم که دیگه الس ندارم. میگم اگر خالی بود is null or void true بود ریترن کن، بپر بیرون، هیچ کاری انجام نده. اگر خالی نبود میاد چیکار میکنه؟ my singleton dot list chat text dot اد میکنه. چی اد میکنه؟ اینجا یک توپل میخواد، نام کاربری که زده، متنی که زده و دیت تایم. خب طبیعتا نام کاربر ما چطور میتونیم الان داشته باشیم توی این صفحه؟ توی بلیزور ما یک سرویسی داریم به اسم اینجکتش میکنیم به اسم authentication state provider که احتمالا یوزینگش رو باید بزنیم. اینم یوزینگش، این یوزینگش authentication state provider به اسم مثلا state provider. از این سرویس میتونیم استفاده بکنیم، اطلاعات کاربری که authentication کرده و وارد این پیج ما شده رو بگیریم. یه دونه راه دیگه هم اینه که یک پروپرتی داریم به اسم، از نوع تاسک باید باشه، به اسم authentication state. این از نوع cascading پارامتر هم باید باشه. هم اینجا از این راه میتونیم اطلاعات هویتی authentication کاربری که وارد شده رو بگیریم و هم از این راه. خیلی زیاد با هم فرق نمیکنه. برای مثال من اینجا میخوام نامو بگیرم، خیلی بر. اگر بخوام از این بگیرم میشه authentication state داد، چون تسکه من باید در واقع ریزالتش رو بگیرم دیگه، درسته؟ چون حالت تسکه دیگه. ریزالت رو که گرفتم اینجا یه چیزی داره به اسم
یوزر، بعد کلیم داره، اینجا کلیم ها رو داره. میتونم کلیم نیمش رو پیدا کنم دیگه. اینجا کلیم تایپش درسته مساوی کلیمز، کلیم تایپ. ما اینجا کلیم تایپ استاندارد استفاده کردیم درسته. کلیم تایپ، کلیم تایپ لاگینمون چی بود؟ اینجا ما کلیم تایپ استفاده کردیم درسته. کلیم تایپس اینجا این یوزینگا توی پیج بخوای بزنید اینجا، یا کلیم تایپ که قطعا یوزینگ شما نزدیم اینجا به مشکل خورده، یا کلیم تایپ نیم باشه دات ولیوشو میگیریم که مقدار داخلش رو بگیریم. به همین راحتی میتونیم بگیریم این مقدارش رو، مثلا بزنیم به اسم string name. من اینجوری کردم چون ممکنه نال باشه دیگه، ممکنه یه کوکی بفرسته که توش کلیم نداشته باشه. اگر از این یکی سرویس بخوایم استفاده کنیم استیت پرووایدر، اینم تقریبا همینه. بعد میگیم state provider دات، این get authentication async state داره دات، چون async دوباره اینم یه چیزی به اسم result دقیقاً عین همونه. users دات claim دقیقاً عین همونه. میتونیم هر کدوم که راحتید. inject authentication state pro authentication state provider state dot get authentication. من از این میگیرم، هیچ مشکلی نداره. خب یه چیزی می نویسیم send. خب نیم رو گرفت، ببینید نیم عباس. اوکی. خب و میام اینجا و توی چیز قرار داد. ببینید اینجا نوشت عباس تاریخ فلان. الان من هر چی اینجا بنویسم بزنم، اینو بذارید بردارم، اینجا قرار میده. خب بعدش باید اینو پاک کنم دیگه. پس میام اینجا بعد از اینکه اینو اد کردم میام تکست رو پاک میکنم که کاربر راحت باشه. تا اینجا اوکی. میریم حالا دو کاربرش میکنیم، ببینیم آیا دو کاربر هم به این راحتی کار میکنه یا نه. من اینجا میزنم عباس، میریم داخل، اینجا میزنم اوکی. یه دونه اینو داپلیکیت میکنم. من داپلیکیت هم میکنم به عنوان عباس منو شناسایی میکنه، چون کوکیه همون کوکیه درسته. برای اینکه این اتفاق نیفته میتونم از یک مرورگر دیگه استفاده بکنم یا همینو رولت پرایویت مود رانش میکنم، همین لینک رو اونور میزنم. اینجا دیگه کوکیه رو نمیفرسته، ببین چون کوکیه نداره دوره من انداخت بیرون. اینجا میزنم مثلا جعفر. ببینید الان زد هم عباس هم جعفر توی سشن جدید توی یوزر من هست، ولی توی سشن قدیم من هنوز جعفر رو اینجا ننداخته. چرا ننداخته؟ چون بلیزر نمیدونه که لیست کاربرهای من تغییر کرده و بیاد این رو رفرش بکنه درسته. خب طبیعتا من اینجا الان هر چی هم بنویسم و سند بکنم اینجا میبینم، ولی اینجا نمیبینم چون بلیزر نمیدونه که لیست چت های من هم تغییر کرده. برای اینکه اینو به بلیزر بفهمونیم میایم توی سینگلتونمون، توی آبجکت سینگلتونمون که این آبجکت های لیست های ما هست، یه دونه ایونت میذاریم پابلیک ایونت هندلر به اسم مثلا on change، اسمش فرقی نمیکنه، هر چیز میتونه باشه. این ایونت هندلر رو فقط من داخل همین کلاس میتونم فایرش بکنم. یعنی چی؟ یعنی مثل یک مدار الکترونیک یک پالسی میفرسته به مدارهای دیگه، فقط میتونم فایرش کنم، میتونم رایزش بکنم. کی باید رایز بشه؟ زمانی که این لیست یوزر من تغییر کنه، زمانی که این لیست چت تکست من تغییر بکنه. هر موقع این دوتا تغییر کرد این باید فایر بشه. پس من میام به جای اینکه در از اینا رو پابلیک بکنم و از همه جا بهش دسترسی داشته باشن، اینا رو من پرایویت میکنم که کسی بهش دسترسی نداشته باشه. دقیقاً اون پابلیک پرایویت ببینید اینجاها خودشو نشون میده. و هر کاربری اگر هر در واقع پیجی خواست تو این لیست یوزر یه چیزی اضافه بکنه باید این متد رو صدا بکنه به اسم void add to list users
یه دونه استرینگ یوزر میگیره و این متد میاد داخل این پروپرتی اضافه میکنه، میشه list.addUser. وقتی که اد کرد فرقش دیگه اینجا اینه، وقتی که اد شد یعنی لیست یوزر من تغییر کرده، حالا میاد اینو فایر میکنه onChange. دقیقا به همین شکل onChange اینوک میکنه. توی اینوک دو تا آبجکت از ما میخواد، یه دونه سندرش کیه و ایونت در واقع آرجش چیه که اینا آپشناله، شما میتونید نال بذاری، یعنی حتما نباید بذارید. من خود آبجکتی که فایر شده رو میذارم، یعنی همین سینگلتون منو میذارم و اینجا هم قشنگتر اینه که event args.empty بذار، یعنی event args خالی. من همه اینها رو توی ویدیو ایونت توضیح دادم، توی دسکریپشن میتونید ببینید. دقیقا همین کار رو برای این هم میکنم. من پابلیکش رو برمیدارم، یک متد پابلیک میذارم به اسم void add to list chat text که دقیقا همین آبجکت رو باید بگیره. در اصل من اینجا توپل میتونم نگیرم، 3 تا پارامتر میگیرم، بعد از اینکه گرفتم توپلش رو خودم اون پایین میسازم و میذارم داخلش میشه list chat text dot add. یه توپل میذاره دقیقا با نیم و در واقع تکست و dt. وقتی که انجام شد نیم و چرا این زده، دوباره همون ایونت رو فایر میکنه onChange. اگر نال نبود دات اینوک کن، بعد میگه یک آبجکت بده، آبجکتی که این ایونت رو در اصل فایر کرده که همین آبجکته یعنی this و ایونت arg empty میزنم. خب طبیعتا الان من ران کنم ارور میخورم. چرا؟ چون من مستقیم به اینا دسترسی داشتم، الان میگه خب دسترسی نداریم دیگه. الان برید اینجا میگه دسترسی نداریم. به جای اینکه من مستقیم اد بکنم میام میگم dot add to list chat. از این راه اد میکنم. توی لاگین هم یه دونه اد داشتم دیگه. اینجا هم یه ارور میخورم. کجا اد داشتم؟ اینجا لیست دارم و من پابلیکش رو بر نداشتم. اینجا dot add to list user. نه اینی نبود. خب اینجا انیش کار نمیکنه. اینو من میتونم حالا درستش میکنیم. اینجا dot add to list user به این شکل. حالا چطور میتونیم چک کنیم؟ میتونیم یه متد درست کنیم که بیاد چک بکنه، یعنی داخل خودمون این چک انجام بشه. خیلی راحت میتونم اینجا مثلا بزنم که public bool is existed string user. دقیقا به این عمل میگن کپسوله کردن. شما یه کپسول رو درست میکنی، دسترسی ها رو داری محدود میکنی. میگم if list user dot any بود q مساوی است با یوزر بود، مثلا ریترن کن true، در غیر این صورت ریترن کن false. حالا از این استفاده میکنم، میگم is exist بود. چی exist بود؟ user form dot name. اگر exist نبود در از چیز میکنه، اینجا برعکس میشه. درسته، اگر exist بود که میگه existed. خب حالا ایونت داره فایر میشه. حالا چطور ازش استفاده بکنیم؟ ما توی صفحه اصلیمون باید بگیم توی override on initialized. اگر نمیدونین on initialized چیه، من توی دسکریپشن ویدیوشو میذارم. توی در واقع دوره زندگی هر کامپوننت رو ببینید که ببینید که این کی اجرا میشه. میام اینجا میگم my singleton dot onChange هم یه دونه ایونت کالبک باید بهش اضافه بکنم که یک آبجکت داره o e به این شکل. میگم هر موقع ببینید با این کار این ایونت منه در واقع یک دیلیگیت میشه. یه دونه متد بهش اضافه کردم. اینجا
اجرا میشه. ببینید مثل این میمونه که من اینجا مثلا ایونت منه، این ایونت من، اینجا یه سری خط بهش اضافه کردم، کدم اونجا بهش چسبوندم. هر موقع این فایر بشه در از سیگنال میفرسته که من فایر شدم، میریم اون متدی که اینجا تعریف میکنیم و برامون اجرا میکنه. من قبلا توضیح دادم به صورت کامل، ویدیوش توی دسکریپشن میذارم ببینید. هر موقع این اتفاق افتاد یعنی وضعیت مای سینگلتون سرویس من تغییر کرد، خیلی ساده میاد اینووک میکنه state has changed، میاد صفحه رو یک بار در واقع با اطلاعات جدیدی و تغییرات به ما نشون میده. به همین سادگی میریم تستش میکنیم. یه اسم میزنم. من الان اینجا وارد شدم، یه دونه در واقع این پرایوت درست میکنم، داخل لوکال هاستم میرم، اینجا کوکی ندارم، میزنم جعفر. من الان بزنم به محض اینکه در واقع بزنم باید اینجا اضافه بشه. ببینید اینجا اضافه شد، هم تو سشن قبلی اضافه شد هم سشن جدید. چرا؟ چون تغییرات رو توسط اون ایونت شناسایی کرد، رفت خودشو رفرش کرد. حالا من اینو میذارم اینور، اینم میذارم اینور، اینجا میزنم سلام. ببینید هم اینجا نوشت هم اینجا میزنم چطوری، هم اینجا هم اینجا. اون ایونت فایر میشه و همه صفحات خودشون رو رفرش میکنم. حالا یه دونه فایرفاکس هم باز میکنم، فایرفاکس، اینم میرم تو همین لوکال هاست 5258. اینجا هم مثل معمول از ما اسم میخواد، اینجا میزنم اصغر. ببینید اینجا اصغر اضافه شد، توی ستاش اضافه شد. یه ذره کوچیکش کنیم. حالا اینجا میزنم سلام بچه ها. ببینید همینجا و هم اینجا و کامل همه با هم میتونن چت کنن. خب طبیعتا یه سری باگ ممکنه داشته باشه، یه چیزای دیگه داشته باشه. هدف ما آموزش بود. خسته نباشید تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.